هم میهنان، اشرف نشانها و یاران شورشگر، به اجتماع پرشور شما در کشورهای مختلف جهان که برای بزرگداشت شهدایی بس والاقدر گرد آمده اید درود میفرستم. در سالگرد شهادت 4 تن از اعضای مرکزیت سازمان مجاهدین خلق در سال 1351 و در سالگرد جنایت هولناک ساواک شاه در سال 54 که 9 فدایی و مجاهد دستبسته رو در تپه‌های اوین تیرباران کرد، برای به پیروزی رساندن آرمان آن شهیدان تجدید عهد می‌کنیم. نه شاه نه شیخ، پیروز باد انقلاب دموکراتیک مردم ایران. کشتار 9 انقلابی فدایی و مجاهد یکی از ننگین‌ترین جنایت‌های ساواک و رژیم شاه بود. در اون زمان شاه میلیاردها دلار از تاراج نفت ایران به دست آورده بود. با اعلام حزب رستاخیز و تک حزبی کردن رژیمش اختناق و توحش سلطنتی رو به حد اکثر رسونده بود، اما همچنان در کابوس انقلابیونی مانند مجاهدین و فدایی ها بود. پس به ریختن خون راهبران و پیشتازان زندانی رو آورد، اما نمیدانست که دارد رژیم خود را در دریای خون غرق می کند. این جنایت وحشیانه به تصمیم شاه خائن و با کارگردانی سردشخیم پرویز ثابتی اجرا شد، همون سرپرست سیاسی بازمانده شاه. راستی که هیچ چیز بیشتر از همین سردشخیمان معرف رژیم‌های شاه و شیخ نیست. به دلاوران و قهرمانان به خون تپیده در تپه‌های اوین درود. 2 مجاهد خلق، کاظم ظلموار و مصطفی جوان خوشدل، و 7 فدایی خلق، حسن ضیاظریفی، عباس سورکی، مشعوف کلانتری، محمد چوپانزاده، عزیز سرمدی، احمد جلیل افشار و انقلابی بزرگ بیژن جزنی. سلام‌های بی‌پایان به فرمانده کاظم ظلموار که با شجاعت، فداکاری و سنجیدگی دقیق مانع از آن شد که ساواک به نقش مسعود در هدایت تشکیلات درون زندان و فعالیت‌های آن پی ببرد و به حفاظت از مسعود در برابر توطئه جنایتکارانه ساواک برخاست. و درود به مصطفی جوان خوشدل، قهرمان پایداری در زیر شکنجه و از مظاهر رستگاری و رهایی در صفوف انقلابیون ایران. به همه آنها درود. سلام بر شهیدان 30 فروردین 1351 ناصر صادق که در بیدادگاه نظامی شاه می‌خروشید: ما دماغه کشتی پیروزی را در افق اقیانوس خلقها می‌بینیم. علی باکری که مظهر اخلاق انقلابی، احساس مسئولیت و گذشت و فداکاری و فروتنی بود. محمد بازرگانی که چکیده سرگذشت مردم به پا خواسته را چنین بیان کرد که وقتی تاریخ ایران را ورق بزنیم هیچ دوره ای را نمیتوان یافت که خلق ما برای گرفتن حق خود ساکت نشسته باشد. و علی میهندوست که گفت ما دانسته ایم که نهضت قربانی های فراوان میطلبد و خود آماده ایم که از اولین قربانیان آن باشیم. از یاد نمیبریم که سال 59 در مراسم گرامی داشته همین شهیدان مسعود در خانه پدر و مادر صادق میگفت مگر قدم زدن در جاده توحید
در راه خدا و راه خلق ساده است؟ مگر با ادعاست؟ نه، با قلب است و جان، با بن استخوان. آری، با قلب و جان و با بن استخوان بود که مجاهدین در بیدادگاه نظامی شاه دیوارهای سانسور و اختناق را از هم شکافتند و فریاد یک خلق به سطوح آمده را به گوش همگان رساندند. به قول سردار خیابانی، ناصر صادق، محمد بازرگانی، علی میهندوست و مسعود صحنه بیدادگاه را به محاکمه رژیم شاه خائن بدل ساختند و در دفاعیات پرشور خود به توضیح و تشریح ایدئولوژی اسلام انقلابی و ضد استثماری پرداختند. از همانجا بود که سرنگونی رژیم شاه پیریزی شد و به قول پدر طالقانی از خون آنها سیلاب ها برخاست، سیلی از شورش و انقلاب. امروز هم جوشش این خونهای پاک است که نمیگذارد مرز جبهه خلق و ضد خلق و جنبش و ضد جنبش به معنای حقیقی آن مخدوش شود و راه را بر شعارهای پوچ و دروغین و سفیدسازی جنایت‌های انجام شده می‌بندد. بله، کثرت جنایت‌های خمینی و خامنه‌ای نتوانسته و نمی‌تواند آن همه خونریزی و جنایت دیکتاتوری پهلوی را به بوته فراموشی بسپارد. و همون گونه که مسعود گفت، ولی عهد واقعی شاه خمینی بود. آری، مردم ایران برانند که با انقلاب دموکراتیک چنان جامعه‌ای برپا کنند که دیگر هیچ جایی برای شاه و خمینی و استبداد ضد بشریان ها باقی نماند و چنین خواهد شد. هموطنان عزیز، این سالگرد خونین همچون دیگر حماسه ها و نبردهای بزرگ علیه رژیم های شاه و شیخ از فرازهای تابناک مقاومت 120 ساله مردم ایران برای آزادی است. این نبرد طولانی 60 ساله با رنج و خون بهترین فرزندان این سرزمین، بزرگترین دارایی تاریخ معاصر ایران، در مصاف آزادی با استبداد و ارتجاع است. با این همه خون که در دوران سیاه سلطنت و ولایت بر زمین ریخته شده، نه بازگشت به گذشته متصور است و نه در جا زدن در حال. جامعه ایران و پیشتازانش به سوی آینده پرشکوهی بر اساس آزادی، برابری و دموکراسی در حرکتند و قیمت آن را هرچه باشد خواهند پرداخت. مردم ایران به چیزی کمتر از سرنگونی دیکتاتوری دینی و برقراری جمهوری دموکراتیک رضایت نمی‌دهند. یک ایران آزاد و غیر اتمی با جدایی دین از دولت و برنامه 10 ماده‌ای مقاومت ایران. سلام بر آزادی، سلام بر شهیدان، پیروز باشید.